باشه و از جنس فولاد که مدول برشی اون هم 11.2 مگا پی اس آی هست و دارای تنش مجاز 12,000 پی اس آی باشه و اگر لوله CD از جنس برنج با مدول برشی 5.6 مگا پی اس آی باشه و تنش مجاز 7,000 پی اس آی، تعیین کنید ماکسیموم زاویه‌ای که سر آی این مجموعه، این قسمت میله میتونه دوران بکنه. خب اول بایستی ببینیم ما این مجموعه رو با چه گشت آوری مجاز هستیم که بهش وارد بکنیم تا دوران بکنه. خب برای این منظور میایم از توانای تنش‌های تحملی قطعمون استفاده میکنیم. یعنی من می‌نویسم برای آبی تنش تحملی آبی، تنش تحملی میله مقدار تنش مجازش 12,000 پی اس آی بوده، پس میذارم 12,000 پی اس آی. از رابطه تاو مساوی با تی سی جی او میخوام استفاده کنم. خب برابر با گشتاوری که میتونیم بهش وارد بکنیم ضرب در سی شعاع میله رو که چون قطرش رو داده 1.5 پس شعاعش میشه 7500 تقسیم بر جی میله هم میشه 1/2 دوش میاد تو صورت پی ضرب در شعاع به توان 4 مساوی نتیجه. خب میتونیم از این رابطه مقدار تی رو حساب کنیم. این 7500 با این توان 4 ساده میشه، توان 3 خواهیم داشت و میتونیم تی رو از این رابطه حساب کنیم. مقدار تی رو اگر حساب کنیم تقریبا میشه 7950 پوند اینچ. این مقدار تی برای آبی، ماکسیموم مقداری که میشه به میله آبی وارد کرد. برای لوله CD هم به همین ترتیب، یعنی تاو CD برابر با تنش مجازش رو داریم 7000 PSI، پس میذارم 7000 برابر با گشتاور ضرب در خب C میشه شعاع خارجیش، اگر قطرش رو 3 اینچ داشته باشیم شعاعش میشه 1.5، پس 1.5 تقسیم بر 1/2 پی برای مومان اینرسی یا برای جیش می نویسیم 1/2 پی 1.5 به توان 4 منهای 1.25 به توان 4، چون لوله هست ضخامتش رو ازش کم بکنیم که 1/4 یا 25 باشه قطر داخلی لوله به دست میاد. خب از این رابطه هم اگر من تی رو حساب کنم تی تقریبا میشود 19,203 پوند اینچ. خب ما نمیتونیم تی بزرگتر رو وارد کنیم، چون اگه تی بزرگتر رو وارد کنیم تنش توی میله زیاد میشه. پس گشتاوری که اجازه داریم وارد کنیم به این مجموعه برای اینکه وارد ناحیه پلاستیک نشه مقدار 7950 است. خب حالا میام سراغ محاسبه زاویه. از رابطه فی برابر با تی ال به جی جی میرم و مقادیر رو حساب میکنم. میگم فی برابر است با، دقت کنید وقتی من سر آ رو دوران ایجاد یا گشتاور بهش وارد میکنم سر بی هم چون به لوله متصله، سر بی هم به خاطر لوله دوران ایجاد میکنه، در اصل میچرخه و لازمه که ما مجموع زوایا رو هر دوتا رو حساب کنیم. خب پس من میام برای هر دوتا میله و لوله میام و دوران زاویه ها رو دوران رو حساب میکنم. بنویسم فی برابر با، خب برای میله بنویسیم گشتاور 7950 هست، طول میله رو داریم 4 و 8 12 اینچ تقسیم بر جی میله 11.2 ضرب در 10 به توان 6 ضرب در مومان اینرسی میله 1/2 پی ضرب در شعاع که هست 7500 به توان 4. این برای میله و برای لوله هم به همین ترتیب دوباره 7950. طول لوله رو داریم فقط 8 اینچ تقسیم بر مدول برشی که 5.6 ضرب در 10 به توان 6 هست ضرب در 1/2 پی 1.5 به توان 4 منهای 1.25 به توان 4. خب میتونیم مقدار فی رو محاسبه کنیم. اگر مقدار فی رو از این رابطه حساب کنیم مقدار فی برای هر قسمت رو جدا بایستی حساب کنیم و با هم دیگه جمعش کنیم. خب برای قسمت اول داریم 7950 ضرب در 12 ضرب در 2 تقسیم بر 11.2
10 به توان 6 ضرب در 3 و 14 ضرب در 75 صدم به توان 4. قسمت اول می شود ممیز 0.17 یا ممیز 0.71. قسمت دوم رو حساب کنیم. 7950 ضرب در 8 ضرب در 2 تقسیم بر 5 و 6 دهم 10 به توان 6 ضرب در 3 ممیز 14 ضرب در پرانتز باز 1.5 به توان 4 منهای 1.25 به توان 4. مقدار این عبارت هم میشه 2 ممیز 76 ضرب در 10 به توان منهای 3. خب این دوتا رو با هم جمع کنم به اضافه ممیز 0.171 بکنم. مقدار زاویه میشود ممیز 0.2 رادیان و میتونیم این رو به درجه هم تبدیل کنیم. یعنی اگر ضرب در 180 تقسیم بر پی کنیم میشود تقریبا مساوی میشه با 1 ممیز 138 هزارم درجه. این میشه مقدار پیچش سر آ.